چطورین بچه‌ها؟ امروز مدیم با استفاده از امواج الکترومغناطیس و این سیم پیچا این موتور رو به صورت وایرلس یا همون بی سیم روشنش کنیم. یعنی همونجوری که تو هوا هست با همین پکیج این موتورمون شروع به کار کرد بکنه بدون اینکه سیمی بهش لحیم بشه. پس بدون معطلی بزن که بریم. خب ما الان می‌خوایم با کمک وایرلس این موتور رو تو هوا روشن کنیم. یعنی با کمک این سیم پیچ وایرلس و یا سیم پیچی که رو خود موتور میپیچیم. اول بریم دیود و مدار داخلی خودشو ببندیم چون ولتاژ ACه و به صورت الکترومغناطیس القا میشه. ما باید با دیود هدایت کنیم ولتاژ رو و تبدیل به ولتاژ DC یا همون خطی بکنیم. اولین کار که باید بکنید اینه که شما یه سیم پیچ رو به این طریق میپیچین رو موتورتون. مثلا یه سیم پیچ رو اینجوری میپیچین. بعد از که سیم پیچ پیچیدین این همون سیم پیچ گیرنده شماست که ولتاژ درونش القا میشه. این سیم پیچو میاری اینجا، دو تا دونه دیود بهش لحیم میکنین و یه خازن هم جلوش میذارین و برقی که درون این القا شده به موتور میدین و موتور شروع به چرخش میکنه. دو تا هم LED برای خوشگل شدن کار اضافه میکنیم بهش آخر سر. Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. خب دوستان ما اومدیم دیودا رو گذاشتیم، یه سرش بازه که بعد به سیم پیچ لحیم بشه، یه سر این دیودم بازه. بعد اومدیم یه خازن هم گذاشتیم برای صافی و 2 عدد لامپ هم گذاشتیم، لامپ 7 رنگ. فقط کافیه که سیم پیچمون رو شروع کنیم به پیچیدن روی موتور. بچه یه نکته هم که وجود داریم، ما این مدل از مدار کورالقای استفاده کردیم. درایور ZVS قدرت این سیم پیچ فرستندمون حساب میشه. بعد اونجا که فرکانسش بالاست روی فلز آهن یه سری تاثیراتی میذاره شبیه همون کورالقایی که فلز سرخ میشه. برای همین زیاد این وسیله نمیتونه روشن بمونه، مگه نه بدنه آرمیچر رو سرخ میکنه در توانایی بالا. در همینی که مثلا ولتاژ داخل سیم پیچ القا بشه کافیه. و ما این سیم پیچ پیچیدیم یه چسب برق دورش میزنیم جدا نشه. این سیم سر پایان سیمه کنه، کافی اینو یه ذره بتراشیم و یه همون لختش بکنیم و به اون سر دیود لحیم کنیم. لخت کردیم و لحیم کردیم.
یه دونه معطلی میریم سراغ تست. این پیچه میزنیم وسط. یه آلمیتل ماست. روشن کردم دستگاه رو ببینیم اول کار میکنه. به ناکن به صورت کاملا وایرلس. ما یه لحظه این سیم پیچ رو میریم عوض کنیم و بیایم، چون بعد این فوکوس القایش بیشتر بشه داخل، مجبوریم سیم پیچ رو بزرگتر بکنیم. بریم خاموش کنید. همین رو برق خودش کار میکنه. همون داداشی مرسی که تا اینجا ویدیو همراه ما بودین. اگه از این ویدیو خوشتون اومده حتما لایک و سابسکرایب و کامنت انگلیسی فراموشتون نشه. اون زنگوله پایینم فعال کن که از ویدیو جذاب آینده بی خبر نمونی. خدا نگهدار.